ظهر یه روز سرد بهمن، اوستای بنا با دو کارگرش میرن که کار بازسازی چلو کبابی قدیمی حوالی خیابون سیروس رو شروع کنن. کار رو با جمع کردن موزاییک‌های کهنه زیرزمین شروع میکنن. کلنگ اول نه، کلنگ دوم نه، کلنگ سوم با صدای عجیبی فرو میره تو زمین. صدای شکستن یه چیزی شبیه به ظرف سفالی شنیده میشه. اوستا به کارگرا میگه که دور و بر سوراخو بکنن، شاید به گنج خوردن. دو سه تا بیل که میزنن یه چیزی از خاک میزنه بیرون که هر سه از ترس دیدنش پس میافته. سلام میکنم به همه شما دوستان و همراهان کارگاه اسمیت. به کانال خودتون خیلی خوش اومدین. ازتون تشکر میکنم بابت لایک و سابسکرایب کانال و به دوستای جدید پیشنهاد میکنم که زنگوله رو فعال کنن تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندین. پرونده امروزمون خیلی قدیمیه، ولی مثل هر چیز قدیمی و با عتیقه‌ای بسیار با ارزش و جذاب و میدونم که حسابی ازش خوشتون میاد. خب بی معطلی بریم ببینیم ماجرا چی بوده. داستانم مال حدوداً 50 سال پیشه و راجع به پدر بزرگم یداللهی که من راجبش، یعنی من از بچگی از حاج غلامرضا شنیدم. البته خب 30 سال پیش با کشف بقایای جسد توی زیرزمین چلو کبابی خیابون سیروس قضیه تبدیل به یک داستان جنایی میشه. دهه 40 خورشیدی هست و دوره رونق بازار تهران. یه خانواده ملایری حدوداً 10 سالی بود که یه چلو کبابی تو خیابون سیروس را انداخته بودن و به مرور به خاطر خوش حسابی و کیفیت غذاشون بین کاسبای منطقه سیروس و بازار اسم و رسمی در کرده بودن و وضع اوضاع مالیشون جوری شده بود که با روزهای اولی که به تهران مهاجرت کرده بودن خیلی فرق داشت. پدر خانواده تو اوج موفقیت‌های مالی یه روز صبح با یه سکته قلبی از دنیا میره و زن و 3 تا بچه‌ش رو تنها میذاره. کاسبای محل جمع میشن و به مادر خانواده دلداری میدن که نگران نباش، کاسبیتون رو دوباره راه بنداز و ما هم نمیذاریم نبود شوهر خدا بیامرزت رو احساس کنیم. خلاصه با همت اهالی محل و پشت کار این زن چلو کبابی دوباره راه میفته و در کمال حیرت همه موفق‌تر از قبل به کارش ادامه میده. اوضاع مالی خانواده هر روز بهتر و بهتر می‌شده تا اینکه میرسیم به اوایل دهه 50. چلو کبابی نیاز به تمرینات اساسی پیدا کرده بوده. پسر بزرگ خانواده که الان در حال اداره کردن بیزینس خانوادگیشون بود، از در و همسایه در مورد یه بنای کاربلد پرس‌وجو میکنه و نهایتاً اوسیدالله رو بهش معرفی میکنن. یه بنای قد بلند با چشای آبی و خیلی خوش سر و زبون. پدر بزرگم ظاهرا یه ماهی تو چلو کبابی مشغول بنایی بوده. کارش که تموم میشه میبینن که چقدر تر و فرز کار کرده. میگن بعد عید یه سری به خونه ما بزن تو فلان آدرس، چون میخوایم موزاییک‌های کف خونه رو جمع کنیم، چند تا کار نوسازی دیگه هم داریم. خب علاوه بر این تر و فرزی و کاربلدیش ما یه چیزایی هم در مورد جمال کم مثال ایشون شنیدیم. اون ظاهرا خیلی خوش‌تیپ بوده. متاسفانه ازش عکسی باقی نمونده، خودم ندیدم، ولی مادر بزرگم همیشه میگفت که یدالله خب گری کوپر بود. خب خلاصه یدالله پاش باز میشه به خونه مادر بزرگ تو کارشو شروع میکنه. آره چه شروع کردنی هم، چون شروع میکنه ولی شروع رمانتیکیه. مام بزرگم با شنیدن صدای در میره توی حیاط که در رو باز کنه که چشمش گره میخوره به چشای مردی که ظاهرش همونی بوده که مام بزرگم توی فیلم‌های آمریکایی دیده بوده وقتی میرفته لاله‌زار. در که باز میشه چشای نرگس گره میخوره به چشای آبی اوسیدالله بنا. دیگه نگم براتون چه آشوبی تو دل این دختر به پا میشه. مگه میشه گری کوپر افسانه‌ای در خونه اونا رو زده باشه؟ خلاصه اوسیدالله کارشو شروع میکنه، ولی نه مثل قبل با حواس جمع. یه چشمش به ملات و موزاییک و شاغله، یه چشمم به پنجره و اونجایی که نرگس وایساده بود و تماشاش میکرد. آروم همه متوجه میشن که اوسیدالله داره موزاییکا رو پس و پیش جا میزنه. غروب که میشه پسر ارشد خونه یه سری به خونه و اوسیدالله میزنه تا ببینه بنایی خونه چطور پیش میره، که مادرش میکشدش کنار و میگه این بنا رو از کجا پیداش کرد، دستمزدش رو بده و مرخصش کن. از صبح تا حالا به جای اینکه کارشو بکنه مدام داره چشترونی میکنه. خلاصه غروب برادر نرگس میره، یعنی مادر بزرگت؟ آره، برادره میاد اوسیدالله رو صدا میکنه، بهش میگه مرد حسابی، من بهت اعتماد کردم که وقتی خونه نیستم یه آدم حسابی داره تو خونه بنایی میکنه، حالا این چه وضعشه؟ بیا اینم دستمزدت، برو دیگه به سلامت، نبینمت این دورو برم. پس اوسیدالله رو مرخص میکنن بره. خواستن ردش کنم ولی اون بلند میشه و دست و صورتی میشوره و با خوشرویی میاد روی برادر مام بزرگم میبوسه. یه چیزی هم تو گوشش میگه که کار به زد و خورد میکشه. زد و خوردم نه حالا، ولی تفلکی کتک میخوره ظاهرا، ولی با اینکه قدش بلند بود و هیکلش هم قوی تر بود جواب نمیداده.
خب آخه آدم نمیتونه روز اولی برادر زن آینده‌ش رو بزنه. نرگس و مادرش از پشت پنجره شاهد ماجرا بودن که بعد از اینکه اوصیه‌الدوله یه چیز در گوش برادر زن آینده‌اش میگه، یه دفعه چک محکمی به گوشش نواخته میشه و قائله بالا میگیره. کارگرا میان که جدا کنن که بارونی از ناسزا رگباری به سر اوصیه‌الدوله باریدن میگیره که مردی که یلا قبا برو از ده خودتون زن بگیر، در خونه اشتباهی رو زدی، اینجا برای عمل جماعت جایی نیست و خلاصه از این مدل حرفا که معلوم میشه داستان عشق در یک نگاه بوده. اوصیه‌الدوله جمع میکنه و میره و برادر نرگس با برافروختگی میاد تو خونه و اونجا هم دست از فحاشی بر نمیداره که نرگس وارد ماجرا میشه و با خجالت به برادرش میگه خان داداش خلاف شرع که نگفته، جواب خواستگار رو هم با ناسزا نمیدن. تازه اونجا معلوم میشه که این عشق یه طرفه نیست و نرگس هم دل به دل اوصیه‌الدوله داده. با این حرف نرگس آتیش خان داداش فروزان‌تر میشه و میاد که نرگس رو هم بگیره زیر چکمه لگد که مادرشون از راه میرسه و میگه آدم خواهرش رو کتک نمیزنه، مرد حسابی، و با عصبانیت به نرگس میگه که برو داروور داداشت نباشو، به قول امروزی‌ها برو تو اتاق تو به کارهای زشتت فکر کن. از اون طرف هم اگه فکر میکنید این بنای خوشتیپ راهش رو میگیره و میره و پشت سرش هم نگاه نمیکنه، سخت در اشتباهی. یه هفته از ماجرا گذشته بود که نرگس تو راه کلاس خیاطی ناغافل خودش رو رخ به رخ اوصیه‌الدوله میبینه و حسابی دست و پاشو گم میکنه. بذارین ادامه داستان رو از زبون کسرا بشنویم. ظاهرا هم مامان بزرگم چند روزی بیتابی میکرده. مامانش هم چاره‌ای نمیدیده جز اینکه بفرستش کلاس خیاطی. شاید حالا فکر و ذکرش از این بنا بیاد پایین. یه خیاط خونه حوالی شاپور پیدا میکنه و نرگس رو میفرسته اونجا خیاطی یاد بگیره. تو راه همین خیاط خونه بود که نرگس دوباره یدالله دید. بله و اتفاق عجیبی میفته که برای اون دورم خیلی گستاخی میخواست. با هم فرار میکنن؟ اون روز نه، ولی یه قرار خطرناک با هم میذارن که من اگه از زبون مام بزرگم نمیشنیدم از زبون خودش باور نمیکردم. اولش اوصیه‌الدوله به نرگس میگه خدا شاهده که فقط قصدم خیره. اگه حاج خانم اجازه بدن با خانواده خدمت میرسیم و تا آخر هم غلام خانواده‌تون میشیم. نرگس که برادرش غیرتی بود، یعنی برادر غیرتی و مادر کینه‌ایش هم میشناخته، مثلا به یدالله پیشنهاد میده که از جسارت اوصیه‌الدوله خارج بود. اوسام دهنش خوش میشه چیزی که میشنوه، ولی منمن کردنای یدالله نرگس رو وادار میکنه که از روش‌های زنونه استفاده کنه و با خونسردی بهش میگه باشه اوستا، فکر میکردم دوستم داری. اشکال نداره، پس امشب به خواستگار که میاد جواب مثبت میدم. عجب، یعنی پای خواستگاری در میان نبوده؟ نه، اینو میگه که یدالله رو یکم غیرتی کنه که نقشش عملی بشه. حالا مگه نقشه مادر بزرگ چی بود که اوصیه‌الدوله رو ترسونده بود؟ نرگس به یدالله میگه ما چهارشنبه‌ها میریم شاه عبدالعظیم برای زیارت، من به بهانه دستشویی از مادرم جدا میشم، تو هم فلانجا منتظرم باش تا بیام، یه جایی هم جفت و جور کن که من شب بمونم. از اونجا به مادرم پیغام میدم که من و یدالله با هم فرار کردیم، حالا اگه راضی به عروسی ما نشی دیگه خودت میدونی و این رسوایی. نقشه نرگس با موفقیت اجرا میشه و برای اولین بار این دوتا احساس میکنن واقعا مال هم هستن. دستخط نرگس که به مادرش میرسه آشوبی تو خونه برپا میشه که نگو و نپرس. مادر نرگس دوتا پسرشو میبره تو پستو و جلسه خانوادگی تشکیل میشه. از جزئیات جلسه کسی خبر نداره، ولی نتیجه این میشه که برای پوشوندن این رسوایی پیغام بدن که نرگس و یدالله فردا برن فلان محضر. اونا میان که عقدشون کنن. شاید فکر کنین که چطوری این مادر قلدر رو دوتا پسر گردن کلفتش راضی به عقد این دوتا شدن. جوابشو کسرا میدونه. ببینید. نرگس تو پیغامی که برای مادرش فرستاده بود گفته بود که اون اتفاقی که نباید بین ما افتاده و کارم از کار گذشته. این عملکی گفته یا این یکی دیگه واقعا اتفاق افتاده؟ مام بزرگم میگفت که این فقط پلیتیک بوده. بود یا نبوده رو من واقعا نمیدونم. ساعت 10 صبح فردا توی محضر سمت خیابون شاپور نرگس و یدالله منتظر مادر دوتا برادر نرگس بودن تا بیان و کار تموم کنن. واقعا به همین سادگی داستان عشق این دوتا به سرانجام رسید؟ به این سادگی هم نبود، یعنی بخوام راجع به جزئیاتش صحبت کنم خیلی طول میکشه. ولی خب در کل مادر نرگس و دوتا پسرش هم تصمیم میگیرن واسه حفظ آبرو پیش همسایه و فک و فامیل یه مراسم مختصری هم بگیرن که این قائله فیصله پیدا کنه و آبروشون هم نده. درسته این ماجرا ختم به خیر میشه و این دوتا عاشق به هم میرسن، ولی عملا خانواده نرگس یدالله رو نپذیرفته بودن و این موضوع باعث شده بود که این دختر
هر روز افسرده‌تر و غمگین‌تر بشه. 3-4 سال از این ماجرا میگذره و نرگس و یدالله حالا دیگه پدر و مادر 3 تا بچه قد و نیم قد بودن. اومدن بچه‌ها تأثیر تو کینه و خشم مادر نرگس نمیذاره و نرگس هر روز با یه خروار طعنه و زخم زبون از طرف مادر و برادراش بیشتر و بیشتر آب میشد. با این حال ذره از عشقش به یدالله کم نمیشد و تنها امیدش به زندگی وجود همین مرد مهربون و وفادار بود و بچه‌هایی که ازش داشت. همه چیز ظاهراً آروم پیش میرفت که یک روز یدالله به نرگس میگه یه کار ساختمونی بزرگ تو مشهد بهم پیشنهاد شده که پول خوبی توش هست. من یه ماهی میرم مشهد و ایشالله با دست پر برمیگردم. مام بزرگم میگفت وقتی یدالله این حرفو زد بند دلم پاره شد، ولی چیزی هم نگفتم. فرداشم از زیر قرآن ردش کردم که راهی مشهد بشه و اولش هم بره پابوس امام رضا، بعدش هم کارشو شروع کنه. خب تو این مدت چطوری با هم در ارتباط بودن؟ من ظاهرا یه ماهی از بابا بزرگم خبری نبود. بعد یه نفر یه دستخط میاره با یه مقدار پول تحویل میده به چلو کبابی که برسون دست مام بزرگم. نامه از طرف یدالله بود. اینطوری که من شنیدم تو اون نامه نوشته شده بود تو دختر خانواده عیونی هستی، من یه لاقبا نمیتونم زندگی خوبی برات تامین کنم، حرف برادرات درست بود، اگه این زندگی ادامه پیدا کنه من همیشه شرمنده تو بچه‌ام میمونم. ببین من مشهد زنگ گرفتم، همینجا میمونم، تو هم برو به سلامت دنبال زندگی. تصور این که با دریافت این نامه چی به سر نرگس بیچاره اومد چندان سخت نیست. دنیا رو سر این زن جوون آوار میشه. دست به دامن مادر و برادرش که کاری بکنین تو رو خدا، این دستخط یدالله نیست، یکی بره دنبال شوهرم و خلاصه از این حرفا. ولی جوابایی که میشنوه دردناکتر و تلختر از نامه شوهرش بود. سرکوب به یدالله، این که از اولین آدم هوسران و نبرد قبول میکردی و بقیه داستانم که حالا قابل حدسه. خلاصه از روز ویرانی آشیانه عشق نرگس حدوداً 30 سال میگذره. مادر نرگس تو این مدت به قدری به بچهای نرگس محبت کرده که لج همه نوه‌هاش در اومده. برای همه عجیب بود که بچهای مردی که این زن انقدر ازش متنفر بود چون انقدر عزیز هستن. نرگس با اینکه خیلی جوان بود دیگه ازدواج نکرد و هیچ کس هم اونو دیگه خندون ندید. غم تلخ و سنگینی تو نگاهش بود، غمی که با گذشت 3 دهه آروم آروم داشت تسکین پیدا میکرد که یک تماس عجیب با پسر بزرگ یدالله یعنی پدر کسری مثل زلزله دوباره این خانواده رو لرزون. چرا مادر نرگس اینقدر به بچه‌های یدالله محبت میکرده؟ من اگه جواب اینو بدم کل داستانو گفتم براتون. خب بگو. من کوچیک بودم که مادر نرگس فوت شد. یادم آخری تو خونه راه میرفت، تسبیح میگردوند و استغفار میکرد. بیشتر از همه بابامو بغل میکرد و زار زارم گریه. آخرش هم با وضعیت خیلی بدی فوت شد. چه وضعیتی؟ خیلی بدجور بود، ولی حالا بگذاریم یه برای خدا رحمتش کنه. حال بدش واسه چی بود؟ مثلا داستان از آخر به اول تعریف کنم. یه روز از پلیس زنگ میزنم به بابام. چرا؟ چون مام بزرگم آخرای عمرش چلو کبابی خیابون سیروس زد به نام بابام. خب متوجه ربطش نمیشم. از پلیس با بابام تماس میگیرن و میگن بیا یه سر آگاهی شاپور. بابام 1-2 ساعت بعد میره اونجا که بهش میگن توی چلو کبابی خیابون سیروس یه جنازه پیدا شده. غلامرضا پسر یدالله که بابای همین آقا کسری میشه به پلیس میگه که ما سالهاست این چلو کبابی رو فروختیم و پیدا شدن جنازه تو این چلو کبابی به ما ربطی نداره. مأمور پرونده میگه که این جنازه مربوط به زمانیه که شما مالک این چلو کبابی بودین. بعد پلیس میخواد تمام کسایی که تو اون دوره با این چلو کبابی در ارتباط بودن رو معرفی کنه. پدر کسری میگه که مادر بزرگم و خاندایی بزرگم که مرحوم شدن، فقط خاندایی کوچیک یعنی برادر کوچیکه نرگس فقط در قید حیاته که اونم پیره. پلیس ایشون رو احضار میکنه و این پیرمرد در کمتر از 1 ساعت اعترافات ترسناکی میکنه که دلیل محبت بیش از حد مادر نرگس به نوه‌هاش معلوم میشه. خاندایی کوچیکه از احضار پلیس اصلا انقدری ترسیده بود که اصلا منتظر نمیمونه سوال بپرسن ازش و اونم پرده از یه راز کثیفی برمی‌داره. چه رازی؟ من حالم خوب نیست، میشه بعداً ادامه بدیم. وقتی خبر میرسه که یدالله فردا داره میره مشهد، مادر نرگس بازم تو همون اتاق پسو با پسراش جلسه میذاره که الان بهترین وقت برای پاک کردن این لکه ننگ از دامن خانواده و نقشش رو برای سر به نیست کردن دامادش میگه.
پسر کوچیکه با شنیدن نقشه مادر از ترس پس میافته، ولی برادر بزرگتر موافق ماجراست و به مادرش اطمینان میده که برادرش رو میپزه و همراه میکنه. برادر کوچیکتر مأمور میشه فردا بین راه خونه تا ترمینال ظاهرا اتفاقی عدالله رو ببینه و بهش بگه خانداداش و مادر رو راضی کردن که بیان چلو کبابی که با هم حرف بزنن و سنگاتون رو بکنین و این خصومت تموم بشه. عدالله هم خوشحال میشه و میگه برم به نرگسم بگم که اونم بیاد. برادر کوچیکی میگه که بذار مشکل بین خودتون حل بشه، بعد یه جلسه با نرگس میذاریم که ایشالله همه چیز ختم به خیر شه. و احتمالا میتونید حدس بزنید بعدش چه اتفاقی افتاده. جزئیاتش تو پرونده این جنایت هولناک هست، ولی اگه بخوام خلاصش رو بگم اینه که عدالله رو میبرن تو زیرزمین و با طناب خفه میکنن و با بیل و کلنگی که قبلا تهیه کرده بودن کف زیرزمین چلو کبابی دفنش میکنن و برای اینکه نرگس ازش دل بکنه داستان اون نامه رو هم اجرا میکنن. حالا دیگه میشه دلیل عذاب وجدان و ترس مادر نرگس موقع مرگ و فهمید. عجب داستان نفسگیری بود. آدم یکم هول میکنه، مگه اینجور آدمایی هم هستن آخه؟ فقط به خاطر یک کینه آدم یه همچین جنایتی میکنه. خب کارگاه اسمیتی های عزیز، امیدوارم از این پرونده جنایی هم خوشتون اومده باشه. یادتون نره که با سابسکرایب و لایک حمایتمون کنین و با گذاشتن کامنت ما رو از نظرات خودتون آگاه کنید. مراقب خودتون باشید تا پرونده جنایی دیگه. خدا نگهدار.